22/11/403 ساعت 12. بعد پل پسرک. بعد اینم که پارک پسرکه. صبحشن که 22 بهمن مردم برن تظاهرات. بعد روز برفی. بعد عرض کنم بزرگت که یه روز بیادماندنی خاطر انگیز بمانه به یادگار در روز برفی و هوای سرد. واقعا لذت بخشه. هوای برفی واقعا لذت بخشه. باب جان داداش بهت بگم که پل پسرک قبلا کوچولو بود، الان درستش کردن، پلش بزرگتر کردن. الان برات مجدد جداگانه یه فیلم میارم برات نشان میدم، جداگانه برات فیلم میفرستم.